پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود الدنیا کلها متاع، دنیا همش متاع است و خیر متاع الدنیا المرأة الصالحه، بهترین متاع دنیا زن صالحه است. خوشبخت است اون مردی که یک زن صالحه در کنارش است. خوشبخت است آن زن که یک مرد صالح در کنارش است. اولین معلم اولاد کیست؟ مادر. الام مدرستان، چون اول حرف طفل با مادر خود میزنه. اولین بار که حرف یاد میگیره از زبان پدر یاد نمیگیره، از زبان مادر یاد میگیره. میگه زبان مادریتون چیز نمیگن؟ چون حرف اول مادر به تو تلقین میکنه. ناز به تو مادر میده، هر سخنی که میشنوی از مادر میشنوی. پدر خود مصروف است، یک شام میایه که تفلک خواب است، صبح وقت میره به طرف کار که هم تفلک خواب است. فقط با مادر خودی خوب گرفته.